گروهک جیش العدل که مسئولیت حمله به پاسگاه انتظامی راسک رو به عهده گرفت از چه زمانی به وجود اومده؟ چه اختلافات درونی داخل این گروه موجب شد تا صلاح الدین فاروقی دستور قتل برادر عبدالمالک ریگی رو صادر کنه؟ تا الان جمهوری اسلامی چه اقداماتی برای جلوگیری از گسترش فعالیت‌های تروریستی توی سیستان و بلوچستان انجام داده؟ نقش سرویس‌های اطلاعاتی به خصوص سازمان اطلاعات ارتش پاکستان در پشتیبانی از تروریست‌ها چیه؟ اینها سوالاتیه که ما می‌خوایم توی این ویدیو به اونها پاسخ بدیم. لطفاً تا انتهای این ویدیو با ما همراه باشید. بامداد 24 آذر ماه یه حادثه تروریستی توی مقر فرماندهی انتظامی شهرستان راسک استان سیستان و بلوچستان رخ داد که در پی اون 12 نفر از پرسنل این مقر به شهادت رسیدن و چند ساعت بعد جیش العدل مسئولیت حمله به این مقر رو به عهده گرفت. از اواسط دهه 80 شمسی به بعد فعالیت‌های گروه‌های تندرو تکفیری و تروریستی تو استان سیستان و بلوچستان شدت به خودش میگیره و گروهکی هم که این وسط میدونداری این فعالیت‌های تروریستی رو انجام میداده، گروهکی به نام جندالله به سرکردگی شخصی به نام عبدالمالک ریگی که فعالیت‌های خیلی زیادی رو توی استان سیستان و بلوچستان انجام میده و عملیات‌های تروریستیش رفته از مناطق مرزی به سمت عمق و مناطق مرکزی استان سیستان و بلوچستان کشیده میشه تا جایی که حتی تو خود شهر زاهدان و بعضا جاده‌های بین استان کرمان و استان سیستان و بلوچستان فعالیت‌های تروریستی خودش رو گسترش میده. من خودم جمع کردم 2 برادر 17 ساله و 15 ساله به خدا جوری افتاده بودن که انگار دست به گردن هم دیگه بودن. اما سال 88 توی اقدام مشترک اطلاعاتی و امنیتی بین دستگاه‌های مختلف اطلاعاتی کشور عبدالمالک ریگی دستگیر میشه و سال بعد از اون هم اعدام میشه. نکته‌ای که اینجا وجود داره، بعد از اعدام عبدالمالک ریگی تمامی اعضای این گروهک یعنی گروهک جندالله به خاک پاکستان فرار میکنن و اونجا به رهبری شخصی به نام صلاح الدین فاروقی یک گروهک جدیدی به نام جیش العدل رو پایه‌گذاری میکنن. برخی از اعضای خانواده ریگی مثل برادر کوچیکش عبدالرؤوف ریگی که سخنگوی قبلی همین جندالله بوده هم به جیش العدل میپیوندن. سال 92 این گروهک اولین اقدام جدی خودش رو انجام میده که منجر به روبوده شدن 5 مرزبان ایرانی میشه. گروبان یکم جمشید داناییفر، من و دوستانمون که در دست سازمان جیش العدل اسیر هستیم از حکومت جمهوری اسلامی ایران خواستاریم که خواسته آنان را برآورده کند. اما بعد از اون یکی از این مرزبانها به نام آقای جمشید داناییفر رو به شهادت میرسونه. گفته میشه بر سر شهادت همین سرباز مرزبانی ایران اختلافی بین برادر کوچکتر عبدالمالک ریگی یعنی همون عبدالرؤوف و شخص صلاح الدین فاروقی رهبر جیش العدل به وجود میاد که بر اثر این اختلاف عبدالرؤوف ریگی از جیش العدل جدا میشه و خودش یک گروهک تروریستی جدیدی به نام جیش النصر رو راه اندازی میکنه. اختلاف بین عبدالرؤوف ریگی و صلاح الدین فاروقی تا جایی بالا میگیره که سال 93 عبدالرؤوف ریگی یه بیانیه صادر میکنه و طی اون صلاح الدین فاروقی و گروهش رو تکفیر میکنه و اعلام میکنه اگر اتفاقی برای اعضای خانواده ریگی اتفاق بیفته مسئولیت اون به عهده صلاح الدین فاروقیه. چند روز بعد از این بیانیه دقیقاً این اتفاق میفته و خود عبدالرؤوف ریگی ترور میشه توی پاکستان و کشته میشه. اون موقع یه جو روانی علیه صلاح الدین فاروقی به راه میفته و همه اون رو مسئول قتل عبدالرؤوف ریگی میدونن. حالا صلاح الدین فاروقی که تا اون زمان تقریباً تصویری ازش منتشر نشده بوده با تلویزیون العربیه عربستان مصاحبه میکنه و مسئولیت ترور عبدالرؤوف ریگی رو به عهده ایران و دستگاه‌های امنیتی جمهوری اسلامی میندازه تا این بار روانی رو دوش خودش برداره. همیشه رقابت‌های سیاسی، اقتصادی و نظامی بین کشورهای مختلف باعث میشه که سازمان‌های اطلاعاتی اونها اقدامات امنیتی علیه همدیگه رو گسترش بدن. سازمان اطلاعات ارتش پاکستان هم از این موضوع مستثنا نیست. ما تو ویدیوهای بعدی به بررسی سازمان‌های اطلاعاتی کشورهای مختلف میپردازیم. برای اینکه این ویدیوها رو از دست ندید ما رو دنبال کنید و اون زنگوله رو هم به صدا در بیارید.
بعد از اون گروهک جیش العدل که تقریبا دیگه در بین گروهک‌های تروریستی که علیه ایران تو منطقه سیستان و بلوچستان فعالیت می‌کردن بدون رقیب بوده، فعالیت‌های خودش تو منطقه مرزی ما و پاکستان رو تشدید می‌کنه و عملیات‌های متعددی رو علیه جمهوری اسلامی و نیروهای مرزبانی سپاه و نیروی انتظامی اجرا می‌کنه. در مورد ساختار این گروهک اطلاعات دقیقی در دسترس نیست، اما اونطور که گفته میشه این گروهک 3 شاخه نظامی داره و 1 شاخه اطلاعاتی. اما تصاویری که تا الان توسط خودشون منتشر شده نشون میده که سازماندهی این گروهک و تجهیزاتی که در اختیار داره نسبت به گروهک جندالله یه پله پیشرفت کرده و به نظر میرسه که این گروهک سازماندهی و آموزش و برنامه‌ریزی منسجمتری نسبت به گروهک جندالله داره. 2 تا عملیات خیلی بزرگ و جدی گروهک جیش العدل تو خاک کشور ما انجام داده. یکی سال 93 بوده که به یک گشت مرزبانی نیروی انتظامی حمله میکنن و 14 نفر از پرسنل نیروی انتظامی رو به شهادت میرسونن. یکی هم بهمن ماه سال 97 تو جاده خاش زاهدان به اتوبوس حامل نیروهای لشکر 14 امام حسین سپاه یه عملیات انتحاری انجام میدن. تو این عملیات تروریستی زمانی که نیروهای لشکر امام حسین داشتن پست مرزیشون رو تحویل میدادن و برای مرخصی به عقب برمیگشتن، تو جاده بین خاش و زاهدان یه وانت حامل مواد منفجره میاد خودش رو به اتوبوس حامل نیروهای سپاه میچسبونه و منفجر میکنه که در این جریان حدود 30 نفر از نیروهای سپاه به شهادت میرسن و زخمی میشن. از همون اواسط دهه 80 که فعالیت‌های تروریستی تو منطقه سیستان و بلوچستان تشدید میشه، مسئولیت منطقه به نیروی زمینی سپاه واگذار میشه و نیروی زمینی سپاه با تشکیل قرارگاه قدس که در اصل منطقه جغرافیایی این قرارگاه استان‌های کرمان و سیستان و بلوچستان هست، وظیفه تأمین امنیت استان سیستان و بلوچستان رو به عهده میگیره. به همین منظور نیروی زمینی سپاه تو اولین گام خودش یک راهبردی رو اتخاذ میکنه، اون هم افزایش حضور تو مناطق مرزیه. عمدتاً به این صورت است که زمانی که شما حضور خودت رو توی منطقه زیاد کنی، نیروهایی که به صورت نامنظم و چریکی می‌جنگن مجبور میشن کم کم حضور خودشون رو کاهش بدن و موضع آفندیشون رو به موضع پدافندی تغییر بدن. هرچند در ابتدای اتخاذ این راهبرد سپاه تلفات زیادی رو هم تو مناطق مرزی سیستان و بلوچستان داد، اما این اقدام سپاه موجب شد تا فعالیت‌های گروهک‌های تروریستی از داخل خاک ایران به داخل خاک پاکستان معطوف بشه. قبل از اینکه سپاه وارد منطقه مرزی سیستان و بلوچستان با پاکستان و افغانستان بشه، تقریباً اقدام جدی قابل توجهی توی منطقه صورت نگرفته بود. با ورود سپاه به این منطقه هم بخش‌های از مرز مسدود شد، حالا توسط دیوار، توسط خندق یا هر امکان دیگه‌ای که وجود داشت. همچنین پاسگاه‌های مرزی افزایش پیدا کرد. قسمت‌هایی از مرز ما با پاکستان و افغانستان که مناطق کوهستانی هست و امکان کشیدن دیوار و خندق و انسداد مرز نیست، توسط پاسگاه‌ها کنترل میشه. دقیقاً همین مناطق هست که مورد استفاده این گروهک‌ها قرار میگیره برای اینکه تردد کنن بین ایران و پاکستان. راهبرد دومی که سپاه اتخاذ کرد این بود. سپاه برای کنترل مرز اومد از نیروهای بومی بلوچ استفاده کرد. مردم بومی منطقه هم به شرایط جغرافیایی، به شرایط اقلیمی و به افراد حاضر در اون منطقه کاملا اشراف دارن. ضمن اینکه شما اگه بخوای یک نیروی رو از یک استان دیگه از کشور برداری و ببری توی اون منطقه مستقر کنی، اولا سالها طول میکشه که این نیرو به اون منطقه آشنا بشه، با اون منطقه خوب بگیره. همیشه توی اون منطقه به چشم یه غریبه بهش نگاه میکنن. اما مردم بومی خود منطقه هم در کنار خانواده‌شون هستن، از خانواده‌هاشون دور نیستن، هم اشراف خیلی خوبی روی منطقه دارن و همین که آشنایی کاملی با شرایط جغرافیایی و اقلیمی و قومیتی اون منطقه هم دارن که همه این موضوعات به تأمین بیشتر امنیت توی اون منطقه کمک میکنه. نکته که توی منطقه جنوب شرق و فعالیت‌های گروه‌های تروریستی توی این منطقه وجود داره و اون رو از منطقه شمال غرب کشور متمایز میکنه، انگیزه‌های مذهبی گروه‌های تروریستی که توی این منطقه فعالیت میکنه. الله سبحانه و تعالی شید قتال کنه، جنگ کنه، کشت. بلندترین قله اسلام جهاد دوستان. اهل اسلام به عزت نرسید مگر اینکه جهاد کنه.
گروه‌های تروریستی توی این منطقه علاوه بر انگیزه‌های تجزیه طلبانه که قائل به این هستند بلوچستان ایران و بلوچستان پاکستان باید از این دو تا کشور جدا بشن و یک کشور مستقلی رو ایجاد کنن، انگیزه‌های مذهبی قوی هم دارن. این انگیزه‌ها هم برگرفته از تفکرات تکفیری و وهابیه و مدارس دینی که توی منطقه مرزی پاکستان با ما وجود داره. نکته دیگه که وجود داره، این گروهک‌ها جای پاهای خوبی رو تو کشور پاکستان دارن. یعنی بعد از هر اقدام تروریستی و عملیاتی که تو ایران انجام میدن به سرعت به داخل خاک پاکستان فرار میکنن و قطعاً اجرای عملیات‌های متقابل تو خاک یک کشور دیگه برای ما با محدودیت‌های قابل توجهی روبروه. ضمن اینکه به نظر میرسه سازمان اطلاعات ارتش پاکستان یعنی ISI حمایت میکنه از این گروهک‌ها و از اقدامات اونها داره پشتیبانی میکنه. سفری که سرلشکر باقری چند سال پیش به کشور پاکستان داشتن با یه اتفاق همراه بود. ایشون از مرز پاکستان و افغانستان بازدید میکنن. توی اونجا مشاهده میکنن که کشور پاکستان تو مرز با افغانستان چند لشکر نیرو گذاشته برای کنترل مرز. موقعی که از اونها سوال میشه شما تو مرز با ایران چه تعداد نیرو دارید، اونا میگن ما 1 گردان نیرو داریم. مقامات پاکستانی در توضیح این اختلاف استقرار نیرو تو مرز افغانستان و ایران این موضوع رو مطرح میکنن که ما از طرف ایران کاملا مطمئنیم. همین موضوع نشون میده که احتمالاً پاکستانی‌ها به دنبال این هستن که به یک نوعی این گروه‌های تجزیه طلب تروریستی رو از سر خودشون باز کنن و بیشتر اونها رو به سمت ایران سوق بدن. البته قطع به یقین این یه تحلیله و هنوز مستندات عینی براش وجود نداره، ولی به نظر میاد سازمان اطلاعات ارتش پاکستان که تا حد قابل توجهی با سازمان‌های اطلاعاتی مثل CIA و MI6 انگلیس فعالیت‌های مشترک داره و همچنین سازمان‌های اطلاعاتی کشورهای عربستان و امارات با تزریق پول و امکانات به این گروهک‌های تروریستی وهابی فعالیت‌های اونها علیه جمهوری اسلامی رو تشدید می‌کنن. اما در کنار همه اقدامات خوبی که نیروهای مسلح ما تو مناطق مرزی انجام دادن، به نظر میرسه برخی نقاط ضعف جدی هم در اونها وجود داره. یک موضوع آموزشه. موضوع دوم استفاده از خودروهای حفاظت شده و تجهیزات حفاظتی توی یگانهای مرزی. بعد از همین عملیات راسک یه تصویری منتشر شد که یه دونه خودرو وانت تویوتا تیپ 110 سلمان سپاه توی جاده داره حرکت میکنه و کنار اون یه بمب کنار جاده‌ای منفجر میشه. هرچند انفجار این بمب کنار جاده‌ای آسیبی به سرنشینان این خودرو سپاه نمیرسونه، اما نشون میده که این نوع خودروها برای استفاده توی مناطق مرزی اصلا خودروهای مناسبی نیستن و باید توی این مناطق حتما از خودروهای ضد مین و ضد کمین که در اصطلاح به امرپ معروف هستن و چند نمونه از اونها توسط صنایع دفاع خودمون مثل خودرو ضد مین و ضد کمین طوفان و رعد هم تولید شده استفاده بشه. از طرف دیگه در ساخت پایگاه‌ها و پاسگاه‌ها باید تمام اصول حفاظتی رعایت بشه. هرچند تو برخی پاسگاه‌های نیروی زمینی سپاه این اصول رعایت شده و تا الان چند تا عملیات انتحاری که علیه این پاسگاه‌ها صورت گرفته به دلیل رینگ‌های حفاظتی خوبی که این پاسگاه‌ها داشتن ناکام مونده، اما در مورد پاسگاه‌های نیروی انتظامی همچین چیزی مشاهده نمیشه. در تصاویری که حتی از ساختمون همین فرماندهی انتظامی راسک هم منتشر شد نشون میداد که این ساختمون برای مقابله با عملیات‌های انتحاری که توی این منطقه مسبوق به سابقه است و همچنین حملات چریکی و حملات غافلگیرانه‌ای مثل همین عملیاتی که اتفاق افتاد اصلاً آماده نیست و باید بسیار مستحکمتر از چیزی که الان هست ساخته بشن. حالا به نظر میرسه برای اینکه ما بخوایم یه شاهد همچون حوادثی در منطقه سیستان و بلوچستان و یا سایر مناطق مرزی کشورمون نباشیم، دولت هم باید بودجه مناسب برای انجام این تغییرات رو در اختیار نیروهای مسلح بذاره و از طرف دیگه با اقدامات دیپلماتیک کشور پاکستان رو مجاب کنه، امنیت مرزهای خودش با ما رو تشدید کنه و انشالله بتونیم شاهد یک امنیت و توسعه پایدار تو منطقه سیستان و بلوچستان باشیم. ممنون از اینکه تا انتهای این ویدیو ما رو همراهی کردید. لطفاً صفحه ما رو در یوتیوب دنبال کنید. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.